دوستان گل خسته نباشید. آقا امروز اومدیم راجع به این نوع لوله کشی و مخزن ذخیره صحبت کنیم. ببینید اکثر ساختمونا لوله کشیشون این شکلیه، یعنی وقتی مخزن ذخیره دارن. خب ببین این لوله کشی من نمیگم مشکل داره، خب ولی یه ضعف کوچیک داره. ضعف کوچیکش چیه؟ شما سالیانه باید اینو تمیز کنید، یعنی مخزن ذخیره‌تون رو تمیز کنید، نیاز به سرویس داره، درسته؟ خب حالا خدا نکنه پاره بشه که باید کلا جداش کنی. خب ببینید تو این مدل اگه اینو جدا کنی پمپ آب عمدار خارج میشه، یعنی عملا تو برق هم باشه فقط هوا داره میکشه، هیچ کاری برای شما انجام نمیده، یعنی آبی وجود نداره. مجبوری شیر بایپاس بذاری. بایپاس برای طبقات یک طبقه اول یا دومه، خب طبقه سوم چهارم اساس پوشش نمیده به فشار طبیعی. خب شما بیا این مدل نقشه رو ذخیره کن، نکن این مدل رو. خب این چه اتفاقی براش میفته؟ ببینید شما به غیر اینکه شیر بایپاس اول دادید، خب کاری با این نریم. خب شما یه شیر دیگه از شالوله اصلی میگیری میدی به ورودی پمپ. خب شما هر زمانی که بخواید اینو سرویس کنید، خب